امشب در 24 نشست‌های امنیتی در اسرائیل همگام با افزایش استقرار نظامیان آمریکا در منطقه. همزمان با برنامه‌ریزی سفر ویتکاف و کوشنر برای جلسه ژنو، آمریکا شروع به خروج کارکنان سفارتش در بیروت کرده. نتانیاهو میگه روزهای پیچیده‌ای در پیشه. در انقلاب ملی شیر و خورشید ایران بسیاری از نیروهای شریف با سرپیچی از دستورات سرکوبگرانه در کنار مردم. پیام جدید شاهزاده رضا پهلوی درباره همبستگی بخشی از نیروهای مسلح با معترضان در ایران. او میگه شماری از نیروهای پلیس و ارتش از شلیک به مردم در جریان اعتراضات خودداری کردند. و سومین روز اعتراضات دانشجویی در ایران، فریاد مرگ بر دیکتاتور دانشگاه‌ها رو فرا گرفت. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. همزمان با استقرار نیروهای بیشتر آمریکا در منطقه و افزایش تنش با تهران، از ساعتی پیش سفارت آمریکا در بیروت شروع به خروج بخشی از کارکنانش از لبنان کرده. قرار پنجشنبه استیو ویتکاف و جرد کوشنر هم برای شرکت در دور جدید مذاکرات میان آمریکا و ایران به ژنو برن. منابع آگاه میگن این گفتگوها شاید آخرین فرصت دیپلماتیک قبل از تشدید احتمالی تنش‌ها باشه. بریم به وزارت خارجه. همکارم سمیرا قرایی از اونجا به ما پیوسته. سمیرا، خیلی ها این دیدار رو دارن احتمالاً دیدار آخر قبل از افزایش تنش‌ها ترجمه میکنن. همینطوره، مخصوصا به خاطر اون پروپوزال یا اون متن مکتوبی که قرار بر این بود که جمهوری اسلامی ارائه بده و خب گفته شد در دور دوم که جمهوری اسلامی بره اون پیشنهاداتی که شفاهاً ارائه داده و ظاهراً نه مورد قبول منظورم نیست، ولی آمریکا کاملا دست رد به سینه جمهوری اسلامی نزده بوده، بره اونها رو مکتوب بکنه با جزئیات بیشتر بیاره. به نظر میرسه که دور سوم رو باید به نوعی ما اینطور تلقی بکنیم که آخرین دوری هست که اینها در این حالت با هم دیدار میکنن و بعد از این اگر دیداری بخواد صورت بگیره به این معناست که اهداف مشترکی پیدا شده. این بحثا بسیار در جریان از سمت تحولات دیگر، مشخصا از سمت وزارت خارجه آمریکا. ما سفر آقای روبیو رو داشتیم که قرار بود روز شنبه در اسرائیل با آقای نتانیاهو دیدار و گفتگو انجام بده، ولی الان گفته میشه که مقام‌های آگاه آمریکایی میگن که این سفر و این برنامه دستخوش تغییر شده. منابع اسرائیلی میگن روز دوشنبه است. روشن نیست که دلیل تغییر این سفر چه هست، چرا این تصمیم گرفته شده، ولی این سفر هم به عقب افتاده و در مجموع یک بحث مهم دیگر، حالا گذشت از سفر روبیو و تحولات اینجا در آمریکا، اینکه رسانه‌ها چگونه دارن راجع به مشاوران آقای ترامپ صحبت میکنن، پنتاگون به ترامپ داره چی میگه، ژنرال کین چه تصمیماتی گرفته در رابطه با مسائل نظامی و چگونه اینها رو داره با آقای ترامپ منتقل میکنه. در منطقه الان بحث خروج نیروهای غیر ضروری سفارتخانه آمریکا در بیروت اون بسیار خبرساز بوده. این رو امروز وزارت خارجه آمریکا اعلام کرد، از اون کارمندان خواسته که ترک بکنن سفارتخانه رو، بیروت رو ترک بکنن. به این معناست که اینها انتظار دارن که تنش‌ها در لبنان هم بخواد افزایش پیدا بکنه. در 48 ساعت گذشته مشخصا از رسانه‌های اسرائیلی ما شنیدیم که سپاه پاسداران سپاه قدس یک تمرکزی خاص کرده روی حزب الله لبنان. نیروهای آمدند، حتی در جایی تایمز آف اسرائیل نوشته بود که کنترل و فرماندهی حزب الله لبنان رو الان سپاه قدس در دست گرفته و به این معناست که اگر حمله صورت بگیره اونها خودشون سپاه قدسی‌ها به رأی و نظر خودشون به اسرائیل از اونجا حمله موشکی انجام خواهند داد. الان همه این تحولات هست. برگردم به اون بخش ژنرال کین که گفتم با آقای ترامپ صحبت‌های کرده. روز چهارشنبه اتاق بحران جلسه تشکیل شده. ژنرال کین هم بوده، همیشه جزو این کابینه امنیتی آقای ترامپ هست. ترامپ ازش پرسیده که چه امکاناتی داریم، سناریوها چه هست. همه رو برای آقای ترامپ توضیح داده، نگفته که حمله بکن یا نکن. گفته من در این رابطه نمیتونم نظری به تو بدم، تصمیم خود تو هست، ولی این امکانات رو ما داریم. میدونیم که فورت هم الان دور و بر کرت در یونان، جزیره جنوبی یونان دیده شده. انتظار میره در 1-2 روز آینده برسه به سواحل تل‌آویو. فرداد. ممنونم از تو همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا.
به دنبال افزایش تنش میان جمهوری اسلامی و ایالات متحده، رسانه‌های اسرائیلی تصاویری از هواپیماهای سوخترسان آمریکایی در فرودگاه بنگوریون منتشر کردند. اقدامی که به عنوان نشانه‌ای از تقویت آمادگی‌های نظامی آمریکا در منطقه ارزیابی شده. همزمان بر اساس گزارشان ناو هواپیمابر جرالد فورد هم همونطور که سمیرا گفت وارد بندر سودا در کرت شده. یک پایگاه نظامی ناتو در این جزیره یونان قرار داره. به گفته منابع نظامی این کشتی در خلیج سودا توقف کرده تا از این پایگاه نظامی آمریکا تدارکات دریافت کنه. ژنرال چاک والد، معاون سابق فرماندهی ستاد اروپایی ایالات متحده از کیپ کاد ماساچوست همراه ماست و در حال حاضر به عنوان پژوهشگر ارشد در مؤسسه یهودی امور امنیت ملی آمریکا جینسا فعالیت میکنه. ژنرال، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. آرایش نظامی آمریکا هر روز داره بزرگتر و بزرگتر در منطقه میشه. الان دومین ناو هواپیمابر آمریکایی هم در مدیترانه است، تقریبا به شرق مدیترانه رسیده. این میزان دارایی ها رو که میبینید، آیا بیشتر به نظر شما برای بازدارندگی و مذاکره میشه از اونها استفاده کرد یا اونطور که خیلی ها دارن ارزیابی میکنن برای یک اقدام تهاجمیه؟ خیلی متشکرم از دعوت شما. فکر میکنم برای اینکه به سوال شما پاسخ بدم، بعد بگیم که ایالات متحده، رئیس جمهور آمریکا و دولت ما میخوان که توافقی با ایرانی ها داشته باشند، ولی توافقی که مانع از این بشه که اونا برنامه هسته ایشون رو ادامه بدن و موشک‌های بالستیک نسازن، کشورهای شورای همکاری خلیج فارس و اسرائیل رو تهدید نکنن و اینکه نیروهای نیابتیشون رو دوباره در لبنان و دیگر جاهای منطقه بازسازی نکنن، نیروهای ضد اسرائیلی رو. فکر میکنم که این خروجی ایدئال خواهد بود برای آمریکا، ولی خب صادقانه بگیم خیلی محتمل نیست. بنابراین آلترناتیو این خواهد بود که اونها رو با اقدام نظامی تهدید کنیم. نیرویی که شاهد هستید آمریکا در خاورمیانه اعزام و انباشته کرده، هم ناو هواپیمابر لینکلن در نزدیک تنگه هرمز و حالا ناو هواپیمابر جرالد فورد در شرق مدیترانه و دیگر کشتی‌هایی که داریم، B-52 ها و دیگران. خب اینا همه خیلی شایان توجه هستند. همچنین تعداد زیادی تانکر سوخترسان داریم و همونطور که یادمون هست در ژوئن سال گذشته آمریکا و اسرائیل به ایران با عملیات شیران برخاسته و چکش نیمه شب حمله کردند و خب اون نیرو اصلا قابل مقایسه با نیرویی نیست که الان در منطقه گسیل کردن. فکر میکنم که رژیم ایران اگر که به یک نتیجه قابل قبول تن نده در مذاکرات با آقایان ویتکاف و کوشنر، شاهد اقدام نظامی خواهیم بود. میدونیم که جمهوری اسلامی تهدید کرده جنگ رو به منطقه خواهد کشوند. بعضی از مقامات رسمی نه، ولی تحلیلگران حکومت ایران در تلویزیون رسمی این کشور حرف از هدف قرار دادن اهدافی در کشورهای منطقه میزنن. چقدر به نظر شما این نگرانی در عمل هم میتونه جدی باشه که ایران به خصوص اگر احساس بکنه که حکومت در حال سقوط هست، جنگ رو بسیار فراتر ببره به کشورهای دیگه، به عربستان سعودی، به امارات متحده، به اسرائیل، به جاهای دیگر بکشونه؟ فکر میکنم تهدید جدی باشه. فکر میکنم که رژیم اگر که خودش رو پشتش رو به دیوار ببینه و اون وقت حس خواهد کرد که هر کاری که بتونه بکنه برای اینکه در قدرت باقی بمونه. این رو در نحوه سرکوب تظاهر کننده ها در دسامبر و ژانویه شاهد بودیم. بنابراین من فکر نمی کنم که باید اجازه داد که این رژیم بر سر کار باقی بمونه و خب کشورهای همسایه مثل عربستان، امارات، شاید قطر نه، ولی قطعا اسرائیل، اینها ممکنه که ملحق بشن به عملیات و هر کاری که بتونن بکنن که فشار بیارن بر آمریکا و احتمالاً خود اسرائیل که حملات ایران رو متوقف کنن. من حسم اینه که مثل یک جانوری که در گوشه گیر افتاده باشه، به صورت بالقوه وقتی ببینن که
دارن سرنگون میشن، این یک جانور خوب خطرناکی خواهد بود. ولی فکر نمی کنم که نیروی نظامی ایران قدرت اون داشته باشه که لطمات زیادی وارد کنه به کشورهای شورای همکاری خلیج. بله میتونن شیطنت هایی بکنن در خلیج فارس و تنگه هرمز، ولی اگر که ما کاملا اونها رو با عملیات نظامی شگفت زده کنیم، نخواهند تونست که واکنش لازم رو از خودشون نشون بدن. ژنرال، الان اگر رئیس جمهور شما رو به اتاق بیضی ببره و بگه که خیلی خب ما در عملیات چکش نیمه شب توان هسته ایران رو بسیار محدود کردیم، قوی ترین ارتش جهان هم هستیم، اما این یک حکومت متعارف نیست، ممکنه تنگه هرمز رو ببنده، کشورهای حاشیه خلیج فارس ثروت بسیار زیادی دارند و به شکلی در برج‌های شیشه‌ای هستند، بسیار آسیب پذیرند. آیا میتونید به من تضمین بدید که با توان نظامی ایالات متحده در چند ساعت یا چند روز ما میتونیم جمهوری اسلامی رو اونقدر از پا در بیاریم که خطری نه برای منافع آمریکا نه برای متحدان ما باشه؟ چنین تضمینی رو میشه به رئیس جمهور داد؟ حس من اینه که خب لغت تضمین همیشه یک واژه خطرناکی هست، ولی باور دارم که و میدونم که همیشه مخاطره هست، همیشه ریسک هست، باید مراقب باشیم، ولی من اعتقاد راسخی دارم که نیرویی که الان در خاورمیانه اعزام کردیم که اساساً نیروهای آمریکایی هستن تا اینجا، امیدوارم که اسرائیل هم بخشی از اون حملات باشه، ولی این نیرو میتونه که قوای مسلح ایران رو شکست بده. طبعاً تغییر رژیم یک بحث جدایی است، اون دیگه بستگی به مردم ایران داره و جمعیت اون کشور، ولی از نظر نظامی اگه بهش نگاه کنیم، صرفاً از نقطه نظر نظامی نه دیپلماتیک، تردیدی در ذهن من نیست که نیروهایی که داریم در خلیج فارس و در منطقه خلیج فارس و منطقه مدیترانه، امیدوارم که ببینیم که هواپیماهای B-2 از دیگو گارسیا هم گسیل بشن. حالا من فکر می‌کنم که یا در یک روز یا در چند روز قطعا میتونیم که از شر موشک‌های بالستیک ایران خلاص بشیم و تمام نیروهای آفندی که حالا شاید داشته باشن شاید نداشته باشن رو نابود کنیم. صادقانه بگیم نیروی مسلح ایران چندان قوی نیست از نظر تجهیزات در این مقطع. خیلی کوتاه اگر بفرمایید ژنرال، چون به تغییر رژیم در ایران اشاره کردید، بسیاری میگن که تغییر رژیم شاید فقط با حملات هوایی ممکن نباشه. آیا به نظر شما این برداشت درست است یا میشه شرایطی رو متصور شد که مثلا نیروهای آمریکایی از هوا حمله بکنن و بعد اتفاقی روی زمین بیفته که به سقوط رژیم منجر بشه؟ خب باز من میخوام که محتاطانه صحبت کنم، برای اینکه موفقیت‌های ما با تغییر رژیم در گذشته افت و خیز داشته. فکر نمی‌کنم که نیروی مسلح ایران قدرت زیادی الان داشته باشه، اما تغییر رژیم بستگی به مردم ایران داره. طبعاً یک جانوری که در یک کنجی به گیر افتاده ممکنه که خطرناک باشه و اون مردم ایران هستن که باید تصمیم بگیرن که رژیم رو میخوان که شکست بدن یا نه، بعد از اینکه از نظر نظامی شکست خورده. ممنونم از شما. ژنرال چاک والد، معاون سابق فرماندهی ستاد اروپایی ایالات متحده از کیپ کاد در ماساچوست با ما. نخست وزیر اسرائیل ساعتی پیش در کنست گفت اسرائیل برای هر سناریویی آماده است و اگر رژیم ایران به گفته او مرتکب بزرگترین اشتباه تاریخش بشه و به اسرائیل حمله کنه، با نیروی غیر قابل تصور به او پاسخ داده میشه. به گفته بنیامین نتانیاهو روزهای پیچیده‌ای در پیشه و هیچ کس نمیدونه فردا چه میشه، هرچند که به گفته او اسرائیل چشم‌هاش رو باز نگه داشته و برای هر احتمالی آماده است. در همین حال یائیر لاپید، رهبر اپوزیسیون و رقیب سیاسی نتانیاهو، گفته در صورت اقدام نظامی علیه ایران او همه اختلافات داخلی با نتانیاهو رو کنار میذاره و با دولت اسرائیل متحد میشه. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو، به ما پیوست. آقای خلدی، نخست وزیر اسرائیل حرف از این میزنه که اسرائیل برای همه شرایط آماده است، اما نگرانی‌هاش رو در مورد نادانسته‌هایی که پیش رو هست هم چندان مخفی نمی‌کنه.
خدمتتون درود می‌فرستم جناب فرهزاد گرامی و خدمت مردم دلاور ایران. بله کاملا درست هست این مشاهده شما. این رو نباید فراموش کرد که به هر حال بنجامین نتانیاهو نخست وزیری هست که در واقع 30 سال تجربه داره. حالا توی این 30 سال 7-8 بار نخست وزیر بوده، با موقعیت‌های مختلفی مواجه شده، ولی هر بار که از نخست وزیری اومده بیرون، شاید به استثنای دوره‌ای که آقای نفتالی بنت نخست وزیر بودند، اسرائیل همیشه موضعی در پیش گرفت که نسبت به جمهوری اسلامی به صورت مستقیم منفعل بود و سعی کرد که بازوهای جمهوری اسلامی رو بزنه. و این دوره آخر نخست وزیری آقای نتانیاهو، حالا آخر نمیگم به این معنی که آخرین هست، ولی این دوره‌ای که ما درش هستیم نشون دهنده این هستش که نتانیاهو خودش هم به طور کامل دیدگاه امنیت ملیش رو عوض کرد و اونجایی که از اون چیزی که نمیدونه داره صحبت میکنه، بقیده من احتمالاً داره درباره یک سری از ظرفیت‌هایی صحبت میکنه که به هر حال جمهوری اسلامی داره و ازشون قبلا استفاده کرده در جنگ 12 روزه. و درسته که در جنگ 12 روزه اسرائیلی ها تنها 29 نفر کشته دادن، ولی برای کشوری مثل اسرائیل با اون سایز و با توجه به تعهد دموکراتیکی که دولت اسرائیل به در واقع مسئولیت خودش برای حفاظت از شهروندانش داره، برخلاف حکومتی مثل جمهوری اسلامی که نه تنها هیچ مسئولیتی رو نمیپذیره برای حفاظت از شهروندانش، که فعالانه به گفته آقای دکتر پیام اخوان چه بسا که مرتکب یک هولوکاست ایرانی هم شد در ماه دی گذشته، میتونیم ببینیم که ایشون نگران هستن که به هر حال اگر حتی یک موشک از موشک‌هایی که جمهوری اسلامی ممکن هست در صورت درگیری بین جمهوری اسلامی و ایالات متحده آمریکا به سمت اسرائیل روانه کنه، از سپر پدافندی اسرائیل عبور کنه، به هر حال برای مردم اسرائیل و یهودیان جهان همون یک موشک هم یک خطر موجودیتی محسوب میشه. آقای خلدی، آقای نتانیاهو بالا و پایین زیاد داشته در دوره‌های مختلف زمامداریش و میراث او هم میراثی مختلط هست. چقدر فکر میکنید که او شاید اتفاقاً حمله احتمالی به ایران رو فرصتی ببینه برای اینکه یک کارت آسی رو بکنه در زمینه سیاسی و بتونه میراث خودش رو با احتمالاً سرنگونی جمهوری اسلامی گره بزنه؟ خیلی خوشوقتم که مسئله میراث اشاره فرمودید، در اینکه همونجوری که مستحضر هستید من رساله دکتری خودم رو درباره حافظه جمعی نوشتم، حالا با توجه به انقلاب 1357. سیاستمداری نداریم، دولت مردی نداریم، دولت زنی نداریم در دنیا که به مسئله میراث سیاسی و تاریخی خودش توجه نکنه. و این موضوع به خصوص برای یک کسی مثل نتانیاهو خیلی مهم هست، برای اینکه اون در یک کاتالوگی قرار داره از آدم‌هایی که از نظر تاریخی درجه یک هستن. حالا میخواد بن گوریون باشه، میخواد عرض کنم به حضورتون خانم گلدا مایر باشه، مناخم بگین باشه. پس خیلی براش مهم هستش که به خصوص با توجه به اون چیزی که ما در سال 2006 دیدیم در برخورد بین اسرائیل و حزب الله، که اسرائیل موفق نشد شر حزب الله رو از سر مردم اسرائیل و حتی مردم لبنان کم بکنه، عواقب هر گونه درگیری حتی اگر پیروزمندانه باشه برای میراث او بسیار مهم هست. حالا پرسشی که وجود داره و من این رو قبلا خدمتتون عرض کردم این هست که اسرائیلی ها هرگز به حتی قوی ترین متحد خودشون مثل ایالات متحده آمریکا لزوماً اعتماد ندارن که تهدید موجودیتی رو که اسرائیل احساس میکنه به خصوص از طرف جمهوری اسلامی به اندازه اونها جدی بگیرن. و اگر کار به جایی برسه که جمهوری اسلامی بخواد دست به یک شیطنت انتحاری پیشگیرانه بزنه، در اون صورت
اسرائیلی ها معطل ایالات متحده آمریکا نخواهند شد. من فکر میکنم اسرائیلی ها در این مورد فکر کردن، تو این 7-8 باری هم که آقای نتانیاهو با آقای ترامپ دیدار کرده هر بار این رو بهش گوشزد کرده و اون وقت پرسشی که وجود داره اینه اگر به جای آمریکا اسرائیل با جمهوری اسلامی درگیر بشه، آقای ترامپ به هیچ وجه در موقعیتی نخواهد بود که به حمایت و دفاع از اسرائیلی ها برنخیزه. ممنونم از شما. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو. ساعتی پیش شاهزاده رضا پهلوی با انتشار پیامی در شبکه اکس با اشاره به نقش نیروهای نظامی انتظامی در اعتراضات و با تاکید بر سرپیچی اونها از دستورات سرکوبگرانه رژیم گفت گزارش موثق نشون میده بخشی از نیروهای پلیس و ارتش از بکار گرفتن سلاح علیه مردم خودداری کردن و رژیم برای کشتار معترضان از نیروهای لباس شخصی، بسیج، سپاه و مزدوران غیر ایرانی استفاده کرده. هم میهنان گرامی، ایران در آستانه تحولی بزرگ و تاریخی قرار دارد و عامل تعیین کننده آن همچنان اراده و کنش آگاهانه مردم ایران است. این ما هستیم که باید در زمان مناسب نقش کلیدی خود را ایفا کنیم و نگذاریم سناریوهایی برخلاف خواست ملت بر کشور تحمیل شود. در این مسیر نقش نیروهای نظامی، انتظامی، امنیتی و بدنه دستگاه‌های دولتی تعیین کننده است. در انقلاب ملی شیر و خورشید ایران، بسیاری از نیروهای شریف با سرپیچی از دستورات سرکوبگرانه در کنار مردم ایستادند. گزارش‌های موثق نشان می‌دهد که به ویژه نیروهای پلیس و ارتش از بکارگیری سلاح علیه مردم خودداری کردند و رژیم برای کشتار از نیروهای لباس شخصی، بسیج، سپاه و مزدوران غیر ایرانی استفاده کرد. افشای اسناد و تصاویر کشتار و هویت عاملان آن، تحویل پیکر جانباختگان، یاری رسانی به بازداشت شدگان، کمک به نجات کادر درمان و شکلگیری درمانگاه‌های زیرزمینی از جمله اقداماتی بود که با همراهی نیروهای ریزشی در بدنه نهادهای حکومتی انجام شد. با این حال روشن است که شمار و امکانات این نیروها در برابر دستگاه سرکوب رژیم محدود است و برای ایجاد توازن قوا مداخله بشردوستانه بین‌المللی ضروری است. اکنون که احتمال چنین مداخله‌ای از همیشه بیشتر است، برای فرماندهان نظامی و انتظامی، به ویژه فرماندهان ارتش و دیگر مقاماتی که دستشان به خون ملت آغشته نیست، فرصتی محدود باقی مانده است تا حساب خود را از رژیم جنایتکار جدا کنند. انتخاب با شماست. با پیوستن به مردم جان خود و خانواده‌تان را حفظ کنید و در پیروزی ملت سهیم شوید، یا سرنوشت خود را به کشتی در هم شکسته جمهوری اسلامی گره بزنید و با خامنه‌ای و رژیمش غرق شوید. نوید محبی، تحلیلگر سیاسی از واشنگتن، به ما پیوسته. آقای محبی، مشخصه که بیشتر پیام او متوجه نیروهای نظامی و انتظامی هست، به خصوص با توجه به اینکه مشخصه اگر حمله هم از سمت آمریکا صورت بگیره نیروهای زمینی آمریکایی نقش نخواهند داشت. به گمانم در شرایط براندازی نظام جمهوری اسلامی و نیروهای نظامی که با حکومت همکاری و همراهی نمی‌کنند نقشی کلیدی خواهند داشت. شاهزاده رضا پهلوی چندی بار در گذشته الان اعدادی ارقامی اشاره کرده که از داخل سیستم با او در تماس هستن، ما کم و کیفش رو نمیدونیم، اما به باور شما چقدر واقعا در صورت یک حمله نظامی خارجی نقش اونها میتونه کلیدی باشه در فراهم کردن شرایط تغییر حکومت؟ با سلام به شما و هموطنان عزیزی که این برنامه رو تماشا میکنن. ببینید، از ابتدای زمانی که شاهزاده رضا پهلوی پلتفرمی رو برای همکاری ملی اعلام کردن، ده ها هزار نفر از مقامات درونی حکومت در لایه‌های مختلف، در سازمان‌های مختلف اعلام آمادگی کردند و در حال یاری رسانی به مردم ایران هستند. منتها این پرسش شاید مطرح بشه که خیلی خوب،
زمانی که داشتن مردم رو میکشتن این نیروها کجا بودن؟ این نیروها داشتن کار خودشون رو انجام میدادن، اما همچنان بخش بزرگی از نیروهای سرکوب در حال همکاری با جمهوری اسلامی هستند. در نتیجه آنها زمانی میتوانند نقش خود را بازی بکنند که موقعیت مناسبی فراهم بشه برای کمک. این هشداری که داده شده از طرف شاهزاده رضا پهلوی در واقع یک تحلیل نیست، یک فکت است. کسانی که از داخل ایران دارن با تیم شاهزاده رضا پهلوی همکاری میکنن و از جمله اقداماتی رو که شاهزاده اشاره کردن در حال کمک رسانی به مردم ایران هستند. در این موقعیت ویژه که حمله نظامی احتمالش بسیار وجود داره، برخی از مقامات حکومت به خیال خودشون در حال آماده سازی برای دوران بعد از خامنه‌ای هستند و اسامی هم ذکر شده و در برنامه‌های ایران اینترنشنال هم به این افراد اشاره شده. واقعیتش اینه که در صورت هر گونه به اصطلاح اقدامی که این نیروها بخواهند تصور بکنن که بخوان قدرت رو به دست بگیرن، این یک خیال خام هست. ایرانیان در داخل کشور و خارج از کشور به شدت در برابر این عمل مقاومت خواهند کرد، کما اینکه دیدیم که همچنان علیرغم تمام سرکوب‌ها مردم در حال مقاومت هستند و نمونه آخرش رو در دانشگاه دیدیم. همپیمانان بین‌المللی تیم شاهزاده رضا پهلوی هم در این مسیر در کنار مردم ایران خواهند بود. اینطور نیستش که فقط یک اقدام از طرف آمریکا باشه یا کسان دیگر. نیروهای متعددی هستند که به مردم ایران کمک خواهند کرد. بنابراین باید حواسمون رو جمع کنیم، اجازه ندیم که هر گونه اقداماتی که بعد از کشته شدن خامنه‌ای و یا سرانش افرادی بخواهند از داخل نظام تصور بکنن که بتونن قدرت رو به دست بگیرن، این اتفاق نخواهد افتاد و شاهزاده رضا پهلوی و مردم ایران در برابر هر گونه این اقدامات مقاومت خواهند کرد. ولی سوال من بیشتر این بود که چقدر به نظرتون اون ظرفیتی که شاهزاده رضا پهلوی بهش اشاره میکنه، یک زمانی حرف از 50,000 ارتباط بود، حالا شاید کمتر شاید بیشتر وجود داشته باشه، چقدر اون ظرفیت به نظرتون قابل بهره برداری است در صورت متزلزل شدن پایه‌های حکومت؟ ببینید، همونطور که شاهزاده رضا اشاره کردن، بسیار از کسانی که در این سرکوب‌ها نقش داشتن، اینو میگم بر اساس اطلاعاتی هستش که به تیم شاهزاده رضا پهلوی رسیده، نیروهای بسیج و نیروهای سپاه بودند. ولی واقعیتش اینه که نیروهای بسیار دیگری هم در داخل کشور وجود داره. چه کسانی این اسناد کشتار رو به خارج از کشور دادن، این افراد رو شناسایی کردن، اطلاعات دادن بیرون؟ در واقع کسانی که در داخل دستگاه همین حکومت هستند. در زمانی که حمله صورت بگیره، بسیاری از کسانی که در این کشتارها دست خواهند داشت مورد هدف قرار خواهند گرفت و اون زمان فضای مناسبی به وجود خواهد آمد که نیروهایی که ریزش کردن بتونن نقش خودشون رو بازی بکنن. ببینید، افرادی که در داخل کشور هستن و این نیروهای ریزشی خودشان بهتر میدانند در واقع موقعیت متزلزل جمهوری اسلامی رو، موقعیت مناسب رو اونا تشخیص خواهند داد و در زمان مقرر عمل خواهند کرد. ولی مردم هم باید در صحنه باشن و هر گونه به اصطلاح بخواهند خامنه‌ای رو کنار بذارن، خودشون بیان سر کار، این مسئله قابل قبول نخواهد بود و مورد مقاومت مردم و حامیان بین‌المللی جنبش انقلاب ملی ایران خواهد پیوست. یک نکته که وجود داره اینه که در روزهای اخیر تلویزیون انقلاب ملی ایران که زیر نظر مستقیم تیم شاهزاده رضا پهلوی هست، اقدام به راه اندازی کرده در محافظه یاحصد که در زمان مقرر هم فعلا در بخش آزمایشی هست و در زمان مقرر هم دستورالعمل‌های شاهزاده رضا پهلوی و تیمش به طور هر روزه به مردم داخل کشور داده خواهد شد. بنابراین تیم شاهزاده رضا پهلوی برای سناریوهای مختلفی طرح‌ریزی کرده، برنامه‌ریزی کرده و بیش از 100 نفر از متخصصان مسائل مختلف بر سر این برنامه در حال همکاری هستند. در واقع در موقعیت، دوباره بخوام به پرسش شما پاسخ بدم، در موقعیتی که این نیروهای ریزشی متصور بشن که زمان مناسبی هست، اقدام خواهند کرد. ولی از همه مهمتر هوشیاری مردم ایران در برابر هر نوع سناریویی است که خواسته ها و مطالبات اونها رو نادیده میگیره و بخواهد در واقع این حکومت رو
با عناوین دیگری در سرجای خودش نگه بداره. ممنونم از شما. نوید محبی، تحلیلگر سیاسی از واشنگتن. در ایران اعتراض دانشجویان برای سومین روز متوالی در دانشگاه‌ها با تجمع‌های گسترده و شعارهای ملی و ضد حکومتی ادامه داره. در چند دانشگاه دانشجوها پرچم جمهوری اسلامی رو با آتش کشیدند و پرچم شیر و خورشید رو برافراشتند. در تهران دانشجویان صنعتی شریف و الزهرا خواهان تغییر نام این مراکز به عناوین پیش از انقلاب 57 یعنی آریامهر و فرح پهلوی شدند. در شماری از دانشگاه‌ها هم نیروهای بسیجی و لباس شخصی با دانشجویان درگیر شدند. دانشجویان دانشگاه شریف هم در تجمع دوشنبه 4 اسفند یک موش عروسکی رو از درخت آویزان کردند. در تجمع‌های اخیر شعارهایی با عبارت موشعلی خطاب به علی خامنه‌ای سر داده شده. این عبارت بعد از پنهان شدن خامنه‌ای در مخفیگاه در پی حمله اسرائیل به ادبیات ایران وارد شده. مصطفی دانشگر، تحلیلگر سیاسی از دیترویت و مهدی عربشاهی، تحلیلگر سیاسی از واشنگتن با ما هستن. ممنونم از هر دو شما. آقای دانشگر، واقعا میزان شجاعتی که دانشجویان دارن نشون میدن شگفت آوره. اینطور نیست بعد از این همه کشتار بی سابقه و بعد در یک محیط دانشجویی که بالاخره فضای بسته‌تری شناسایی دانشجویان نسبتا راحت‌تر، آتش زدن پرچم جمهوری اسلامی، آویزان کردن موش از درخت، اینها چیزهایی نیستش که جمهوری اسلامی به این راحتی‌ها بتونه هضم بکنه. عرض ادب و احترام خدمت شما میهمان دیگر برنامه و بینندگان شنوندگان ایران اینترنشنال. بله، ببینید مسئله دقیقاً همان چیزی است که پیش بینی میشد و انتظار میرفت. این دوره از اعتراضات برخلاف دوره‌های پیشین آنچه واضح و روشن بسیار آشکاره اینه که سرکوب، ارعاب و کشتار عریان و افسار گسیخته و تظاهر به رخ مردم هم کشیدن این کشتار رو، یعنی خط و نشان‌هایی که حکومت داره میکشه در تمامی اجزایش نتوانسته ماشین اعتراضات رو متوقف بکنه. چنان خشمی در جامعه انباشته شده بر اثر این کشتار و این جنایت علیه بشریت، چنان خشمی، چنان نفرتی، چنان کینه‌ای که فقط البته مربوط به کشتار هم نیست، محصول سالها نادیده گرفتن بخش مهمی از جامعه است که حالا سرریز کرده و لبریز شده و رسیده به دانشگاه‌ها و محافل و محیط‌های آکادمیک در جمهوری اسلامی که اتفاقاً جمهوری اسلامی سالها با گزینش، با مصاحبه، با فیلترینگ، با اعمال به اصطلاح گزینش‌های سختگیرانه تلاش کرده بود که
اون سنگر رو حفظ بکنه، اون سنگر رو به اصطلاح پالایش بکنه، فیلتر بکنه. اما الان وضعیت در کشور که البته گشوده شدن روزنه‌ای به نام مداخله خارجی که محصول مواجهه جمهوری اسلامی با جهان، پیکارجویی، ستیزجویی جمهوری اسلامی، سیاست‌های ضد نظم جمهوری اسلامی است، همه دست به دست هم داده که یک افقی باز بشه، نه فقط جلوی مردم در خیابان، بلکه الان در سنگر دیگری که همواره در کنار سنگر خیابان جمهوری اسلامی استفاده میکرده که میان این دو فاصله بیاندازه، حالا یا فاصله ایدئولوژیک یا فاصله زمانی یا فاصله مکانی، یعنی استفاده بکنه از این که محیط دانشگاه یک محیط ایزوله‌ای باشه، یک محیط بسته‌ای باشه و خیابان هم جدا باشه، در دو فضا و در دو اتمسفر متفاوت اینا سیر بکنن. اما الان در یک لحظه تاریخی سیاست خارجی جمهوری اسلامی، سیاست داخلیش و انباشت مطالباتش و سیاست مربوط به مدیریت اعتراضاتش و مسئله محیط آکادمیک و اتفاقاتی و فعل و انفعالاتی که همه این سالها زیر پوست دانشگاه، زیر پوست شهر بوده، دست به دست هم داده و بر سر جمهوری اسلامی داره آوار میشه و همه رو داره غافلگیر میکنه. من فکر میکنم که حتی سیاسیون، فعالان سیاسی، کنشگران مدنی رو هم این نحوه از اعتراضات، این شجاعت در مراسم 40، شما ببینید مراسم 40 جاویدنامان کشتار و جنایت علیه بشریت 1404 الان داره پیوند میخوره با اعتراضات دانشجویی و یکی داره دیگری رو به اصطلاح تقویت میکنه، یکی داره دیگری رو بهش یک مومنتوم تازه‌ای، یک نیروی محرکه تازه‌ای رو میده و به پیش میبره. این میشه گفت بی سابقه بوده، بخشش برمیگرده عرض کردم به خشم، کینه و نفرت و اینکه حالا مجموعه از عوامل داخلی و خارجی دست به دست هم داده در این وضعیت قرار داده دانشجویان رو که بی محابا، بی پروا به همه نمادهای جمهوری اسلامی، حتی از اسم دانشگاه گرفته تا رهبرش گرفته تا پرچمش گرفته تا شعارهاش گرفته، یعنی شعارها هم یک شعارهایی که تفاوت، یک شاهد یک شیفتی هستیم در پارادایمی که بر دانشگاه حاکم بوده، یعنی اون شعارهایی که منحصر بوده روح خاصی اون شعارها رو می ساختن در سالهای متمادی، می پرداختن در سالهای پیوسته‌ای، این هم الان در اختیار گروه دیگری قرار گرفته و میشه گفت تقریبا در یک پدیده نادر و منحصر به فردی، اما الان می‌بینیم که دانشگاه داره شعارهای راست میده. آقای عربشاهی چه کار باید بکنه، چه کار میتونه بکنه جمهوری اسلامی با این وضعیت؟ برای اینکه چاقوی دولبه است دیگه، از یه طرف میخواد دانشگاه رو باز نگه داره که شرایط رو عادی نشون بده، از یه طرف دیگه اگر باز نگه داره خب این اعتراضات این چنینی رو که نمیتونه متوقف بکنه. بله، درود به شما مهمان محترم و همه بینندگان. ببینید واقعیت این هستش که بازگشایی دانشگاه‌ها در واقع نشون داد که زیر پوست جامعه همچنان چه خشم و هیجانی وجود داره. وقتی ما نگاه می‌کنیم به هر حال مراسم 40ها اونطور با شور و هیجان برگزار میشه، ولی شاید برخی تصور می‌کردن که مراسم 40ها به هر حال به دلیل ویژگی‌های خاصش و اینکه به هر حال خانواده‌های این افراد اونجا حضور دارن و نزدیکانشون خیلی وقتا اونجا هستن، شاید یه مقدار متفاوت با فضای کلی جامعه باشه. ولی اولین جایی که جامعه در واقع این فرصت رو پیدا میکنه که خارج از اون فضای 40 بیاد و اعتراض خودش رو نشون بده، بازگشایی دانشگاه است. 3 روز گذشته از این بازگشایی و هر 3 روز ما شاهد این بودیم که چطور جمعیت دانشجویان در دانشگاه‌های مختلف اومده، چطور شعار دادن، چطور شجاعانه در واقع خیلی رفتارها رو از خودشون نشون دادن که اینها در واقع قابل تصور هستش که هزینه‌هایی رو در پی خواهد داشت برای دانشجویانی که اینطور میان و شجاعانه در واقع علیه کلیت جمهوری اسلامی عمل میکنن. من فکر می‌کنم که در حال جمهوری اسلامی چاره‌ای نداره از اینکه با این فضا رو به هر حال کم و بیش به سمت سرکوبش حتما حرکت خواهد کرد. حالا الان شاید این امید دارن که فاصله کوتاهی مونده تا تعطیلات عید نوروز، این مدت رو حالا شاید برای بخوان کم و بیش به نوعی باهاش کنار بیان که بگذره زودتر و به تعطیلات عید نوروز برسه، شاید حتی زودتر هم در واقع دانشجویان رو مرخص کنن و به خانه‌های خودشون بفرستن و قطعا در واقع به سمت اون سرکوب بیشتر، احضار کردن، استفاده از احکام کمیته‌های انضباطی، حتی بعضا شاید تشکیل پرونده‌های قضایی برای این افراد خواهند رفت. اما مسئله اینجاست که در واقع این فرمول قدیمی جمهوری اسلامی اینجا جواب نداده. این فرمول همیشه این بود که می اومد یک دور سرکوب خیلی سنگین که می‌کرد، پشت سر اون در واقع تا مدت چند ماه یا حتی بعضا چند سال جامعه خاموش میشد. ولی الان ما میبینیم سنگین ترین سرکوب و کشتار در واقع تاریخ جمهوری اسلامی رو انجام دادن.
40 روز کمی بیشتر گذشته از اون زمان و می‌بینیم که چطور هر جا که مردم فرصت پیدا می‌کنن به صحنه میان و اعتراض می‌کنن و فضای ترس در واقع حاکم نشده به هیچ وجه و این نشون میده که اون مدل سرکوب دیگه جوابگو نیست و اساساً ما در یک فضای متفاوتی هستیم که ویژگی‌های خاص خودش رو داره که شاید بشه گفت در واقع همون شرایط انقلابی هستش که کشور در اون قرار گرفته. آقای دانشگر، یه نکته در آخر پرسش قبلی گفتید که بر من جلب توجه کردین که شعارهای راستی دارن میدن دانشگاه‌ها. خب دانشگاه نه فقط در ایران، در خیلی از جای دنیا به محیط‌های شناخته میشه که معمولاً لیبراله، بالاخره کمی گرایش‌های چپ داره. چطور میشه اینو توضیح داد و تشریح کرد که این اتفاقی که در ایران الان داره میفته چگونه هستش که در محیط آکادمیک و دانشگاهی شعارهای دست راستی میشنویم؟ به هر حال این معلول و محصول دهه‌ها سیاست ورزی جمهوری اسلامی است و اساساً آنچه در انقلاب 57 اتفاق افتاد، حالا فارغ از اینکه آیا این تلقی عمومی، این روایت چقدر دقیقه، من به دقت این روایت کاری ندارم، به این درک و دریافت عمومی کار دارم، این کامن سنسی کار دارم که شکل گرفته در افکار عمومی ایران که به دانشگاه هم سرریز کرده و لبریز شده. در اونجا هم دارید می‌بینید. اونم چیه که آقا انقلاب 57 پدیده شومی به نام انقلاب 57 در نتیجه همدستی روحانیت شیعه و چپ‌ها به وقوع پیوست. و حالا چپ‌ها من کاری ندارم، میدونم متنوعن، جریان‌های گوناگونی دارن، رنگارنگن، الی آخر همه اینا رو واقف بهش هستم. من دارم درباره یک تلقی عمومی صحبت میکنم که دانشجویان هم به تدریج ازش مستثنا نشدن. جمهوری اسلامی متفاوت بود ها، یعنی شما تا دهه 80 می آمدید در جنبش سبز می آمدید، حتی تا 98 می آمدید، شعارهای دانشجویان این شعارها نبود، یا اگر بود به این بلندی و به این رسایی نبود. اما سیاست‌های جمهوری اسلامی و به تدریج بنبستی که جمهوری اسلامی ایجاد کرد، انسدادی که ایجاد کرد، عموم جامعه رو برد به این، عموم یا بخش مهمیش رو برد به این سمت که دانشگاه هم جزءش بود که آقا این انقلاب، این چیزی که ما الان بهش دست به گریبانیم، این غده سرطانی که به هیچ صراطی مستقیم نیست، هیچ گونه نمیشه اصلاحش کرد، باید بریم سراغ ریشه هاش و یک روایت بسیار مقبولی که تا حدودی هم میشد همدلی باهاش ایجاد کرد با این روایت اینه که این جنبش‌های دانشجویی، جنبش دانشجویی که در اختیار و در تصرف چپ بود یا انجمن‌های اسلامی بود، اسلامگرایان به اصطلاح چپگرایان مسلمان برش حاکم بودن یا چپ‌ها برش حاکم بودن، مسئول وضع کنونی ما هستند. این لبریز شد در جامعه و سرریز کرد به دانشگاه و الان آنچه می‌بینیم این شعارهای دست راستی، شعارهایی که خواهان بازگشت پادشاهی هستند، به نفع شاهزاده پهلوی شعار میدن، در دانشگاه الزهرا به نفع شهبانو فرح پهلوی شعار دادن. اینا محصول این جنبندیه که و این کامن سنسی که شکل گرفته. فارغ از اینکه بازم تاکید میکنم چقدر دقیق باشه، از من موضع هواداری از چپ هم من اینجا اینو نمیگم، ولی احتمالاً خیلی دقیق نیست، ولی مثلا اینه که حالا شکل گرفته، جمهوری اسلامی یک بنبست ایجاد کرده و دانشگاه هم مثل بقیه اجزای جامعه ایران داره شعارهایی رو فریاد میزنه، روی عناصری انگشت میگذاره که عبارت است از انکار کلیت و تمامیت جمهوری اسلامی در حال حاضرش و گذشتهش. از جمله این گذشته، همین گذشته پیوندی است که این انقلاب، این پدیده شوم 57 با چپ و جریان چپ و چپگرایی داشته و جنبش‌های دانشجویی که مسئول شناخته میشن و در طی این مدت هم هر کدامشون به نحوی همدستی کردن با نظام سرکوب، با نظام جمهوری اسلامی در مقاطعی مثلا دهه 60 دفتر تحکیم و الی آخر دیگه. حالا میدونیم داستان و رویه رو چیه و حالا اون نهادهایی هم که حتی رفتن به سمت اصلاح طلبان، عملاً با به بنبست رفتن اصلاحات و به اصطلاح زیر کشیده شدن اصلاحات، کاری که آقای خامنه‌ای کرد این بود که همه چیز رو با خودش به زیر کشید، از جمله اون نهادهای سنتی مستقر در دانشگاه، از جمله نمیدونم دفتر تحکیم و غیره و کارهای امنیتی که البته کردن، جدا تفرقه انداختن، نمیدونم پراکنده کردن این جمع‌ها رو و ما رسیدیم به اینجایی که همه اون نهادهای سنتی از بین میرن. عذرخواهی می‌کنم وقتتون به پایان داره میرسه. مصطفی دانشگر و مهدی عربشاهی، ممنونم از هر دو شما و ممنونم از شما که بیننده 24 بودید.